خیابان فاروق غرب موسه. اینجا زمانی قلب تپنده بخش قدیمی شهر بود. پر از بناهای تاریخی که هر کدام نمایی از هویت دیرینه موسل بودند. حتی برای کشوری که سالها جنگ را تجربه کرده، این ویرانی بی سابقه است. ماه‌ها جنگ برای بیرون راندن داعش از این شهر، بخش بزرگی از آن را به تلی از آوار بدل کرده. سه سال پیش می توانستید صدای زندگی را اینجا بشنوید. هم همه مردمی که برای خرید از مغازه ها و دستفروش ها آمده بودند یا برای نشستن در کافه ها و قهوه خانه هایش. حالا آن هیاهو جایش را به سکوتی سنگین داده. بوی مرگ هوای اینجا را پر کرده. جسدهای نیروهای داعش هنوز در گوش و کنار شهر دیده می شوند. پوسیده و متعفن. کسی دقیقا نمی داند چه تعداد غیر نظامی در موسل کشته شدند. سازمان عفو بین الملل تعداد را حدود 10,000 نفر تخمین زده. تقریبا 10 برابر رقم رسمی اعلام شده. برای بازماندگان جنگ مانند احمد اما مصیبت ها هنوز هم ادامه دارد. این شهری که در اون بزرگ شدم و بهش افتخار میکردم. خیلی حیف شد، خیلی. حرامات. بلد مدمر. نگاه کن، هیچی ازش نمونده. مخصوصا بخش غربی کاملا ویران شده و هیچ خدماتی هم اینجا نیست. او 8 نفر از اعضای خانواده‌اش را از دست داده، اما جسدهایشان را پیدا نکرده که دفن کنند. با او به خانه‌ای می‌روم که همین 5 سال پیش خریده بود و حالا نیمش کاملا ویران شده. الدواعش قالوا لهم اطلعوا من البيت احنا عوائلنا اولى من عوائلكم. تا جایی که میدونیم داعشی ها به همسایگی خانواده ما اومدن و از اونا خواستن تا جا بجاشن. میخواستن خانواده های خودشون رو تو اون خونه ها جا بدن. اولین کسی که از خانواده ما کشته شد برادر خانمم بود که وقتی تلاش میکرد از رودخونه آب بیاره خمپاره خورد و کشته شد. سمت اونا آب قطع بود و محاصره بودن. بعد که خانوادمون تونستن فرار کنن، معلوم نیست کجا و تو کدوم خونه بمب سرشون ریخته. هیچ کی نمیدونه. خواهر خانومم هم ظاهراً چون مریض بود و برای داعش موقع جابجایی خانواده ها درد سر شده بود، کشتنش رو تو رودخونه انداختن. احمد مطمئن نیست خانوادهش اینجا آینده‌ای داشته باشند یا نه. اطفالی دارجعو هنا يشوفون هذا المنظر يقولون. بچهای من هم یلانشم گفتن که دیگه نمیخوام برگردن اینجا. کو مدرسه شون ویران شده، کو خدمات، کو آب و برق. وين الخدمات؟ وين المي؟ وين الكهرب؟ برای نیروهای دولتی هم که حالا بعد از 3 سال کنترل شهر را به دست گرفته اند، سخت‌ترین کار ترمیم اعتماد با ساکنان شهر است. بیشتر آنهایی که از بمباران‌ها جان سالم به در برده اند، به نوعی مظنون همکاری با داعشند. خیلی ها بدون گرفتن اجازه رسمی از نیروهای امنیتی نمی توانند حتی به خانه هایشان سر بزنند. این مسئله بزرگیه. مردم باید از بررسی های امنیتی رد بشن تا مشخص بشه با داعش نبودن. داعشی هایی هستن که خیلی معروف نبودن و الان بین مردم قاطی شدن و مردم محلی میان برای شناساییشون.
چون چهره هاشون رو میشناسن. برای همین ما قطعا اول مجبوریم اونا رو شناسایی کنیم و بعد بذاریم مردم برن خونه هاشون. بعضی مثل این مرد همچنان بین آوار سرگردان میگردند تا شاید تکه هایی از آنچه از دار و ندارشان مانده پیدا کنند. من عزادار و غمگینم. کاش مرده بودم. هر چیزی که براش تمام عمر تلاش کرده بودم به باد رفته. من 66 سالمه. وقتی همه خونه و دار و ندارم ویران شد، من دیگه چرا باید زنده بمونم؟ آرزو میکنم که منم مرده بودم. اینطور بهتر بود. الان دارم اجاره میدم. اجاره ها بالا و حقوق من ناچیزه. بازسازی موسل و آوار برداری در این شهر احتمالاً سالهای سال زمان ببرد. بیرون راندن داعش از کوچه های تنگ موسل قدیمی ماه ها طول کشید. همان کوچه ها و خانه های تنگ و تنگ حالا با ده ها خطر کمین کرده در آنها به نظر دشوارترین بخش کار برای نیروهای امدادرسان عراقی است. مشکل اینجاست که خیلی جاها ما با وسایل بسیار اولیه کار میکنیم، حتی جاهای فقط با دستمون. از طرفی با اینکه مهندسای مین روب منطقه رو تا حدی تمیز کردن، هنوز مین و بمب و خمپارهای عمل نکرده و مونده زیر آوارها میتونه منفجر بشه. گاهی این نیروها اما با معجزه هایی هم مواجه میشوند. گاهی میریم که به گمان خودمون جسد بیرون بیاریم، اما از اون چی میبینیم شگفت زده میشیم. چند هفته پیش فکر میکردیم قرار جسد یه خانواده رو بیاریم بیرون، اما همه زیر آوار زنده مونده بودند. تا این همه مدت باور نکردنی بود. والبيت منهار فوقهم هم على قيد الحياه. بعضی از نقاط موسل واقعا هنوز بوی مرگ میده. تعداد زیادی از اجساد ساکنان این شهر هنوز زیر آوار موندن و همچنان خانواده هاشون دنبال این جسد ها میگردن. ما شاهد عملیات نیروهای امداد رسان برای بیرون آوردن جسد سه خواهرزاده رضوان هستیم. بزرگترینشان فقط 12 سال داشت. اینها بچه های خواهرم هستند. داعش اونها رو از محله دیگه‌ای به زور اینجا آورد. دو روز قبل بمبارون تونستم باهاشون تماس بگیرم. پسر خواهرم میگفت دایی اینجا که آزاد شد میام که پلی استیشن بازی کنیم. اما داعش از پشت بوم خونه ها استفاده میکرد و هواپیماها میبینن و خونه رو میزنن. ولی داعشی ها قبلش فرار کرده بودن. با همه اینها تلاش ها برای بازگرداندن موسل به زندگی آغاز شده. خیلی ها اینجا با هر سختی که هست هنوز مشتاقند که به سر خانه و زندگیشان برگردند. هرچند زخم ها و درد های عمیق‌تر که در تار و پود شهر رخنه کرده به زمان طولانی تری برای ترمیم نیاز خواهد داشت. نفیسه کوهنورد، BBC، غرب موسی.